وقتی یه پرنده رو میبینم که توی قفسه واقعا ناراحتم میکنه، چون منم مثل اونا نمیخوام واقعا توی قفس باشم. فیروزه سلطان محمدی هستم از زنجان، 45 سالمه. بابام کارگر بود، کارگر ساختمانی. خانواده‌مون خانواده پرجمعیتی بود، 3 تا برادر 2 تا خواهر. اواخر 70 بود، من دیدم نمیتونم غذا بخورم. بعد یه مشکلاتی کلیوی پیدا کرده بودم، صورتم کلن کم کم داشت زخم میشد. هی اینا بیشتر شد و کل صورتمو گرفت و گلومو گرفت و دیگه تا جایی که عید شد من حتی نتونستم برم عید دیدنی. اون موقعم همینجوریش تو زنجان مثلا پزشکایی که ما داشتیم واقعیتش اطلاعات مثلا اینجوری نداشتن. بعد دیگه آخرش یه پزشکی بود، این بنده خدا به پدرم پیشنهاد کرد که منو بیاره تهران. اونم که بالاخره بابام واقعا اون هزینه رو نداشت. حالا مامانم با کمک این و اون تونست مثلا این هزینه رو جور کنه و منو آوردن تهران، که اون موقع بود که تشخیص SLE برام گذاشتن و گفتن که باید تا آخر عمرم یه داروهایی مصرف کنم که شد میشه گفت یه دوستی برام. همونجا کار پرستارا رو میدیدم علاقه‌مند شدم به کار پرستاری. 15 سالم بود ازدواج کردم، هنوز داشتم درس میخوندم. مامانم فکر میکرد که مثلا اگه هر کی کارمند باشه مثلا آدم موجهیه و اینکه بابام خیلی سختش بود هزینه های درمان منو بده و اون آقا وضعش خوب بود. به خاطر همین اصلا با یه خواستگاری جواب مثبت دادن بهش. اینجوری مثلا تونستم هم درسم رو ادامه بدم، هم که ازدواج کرده بودم و توی 17 سالگی هم پسرم به دنیا اومد. تقریبا زینا نزدیک 1 سالش بود. به خاطر مشکلات کاری که براش پیش اومده بود برای همسرم کلاً استعفا داد از اداره، اومد بیرون. بعد رفت توی کارهای آزاد، شغل آزاد. تو این راه یه سری مشکلات براش پیش اومد، مشکلات مالی. یه جورایی سرم کلاه گذاشت. میدونیم من اومده بودم به جاش سفت امضا کرده بودم که ایشون پاشونو کشیدن کنار و در واقع قانون شد روبروی من، پشت من وای نستاد انگار. منم اومدم بهشون گفتم که برو یه مدت برو همه چیزو درست کن. گفتن که نه تو فکر کن اصلا من تو این خونه نیستم، برای من زیاد جالب نیستش که مثلا من بخوام این خونه رو ترک کنم و اینا. من ترک کردم، من رفتم با بچه. شاید بگم 3 سال اوله که جدا شده بودیم و من و سینا تنها بودیم، من 3 جا داشتم کار میکردم. باز هم آخرش واقعا نمیتونستیم، چون اون قرضی که به خاطر همسرم ناخواسته رو دوش من بود همه رو پرداخت میکردم. واقعا با اینکه 3 جا کار میکردم باز هم نمیتونستم، یعنی اون چیزی که میخوام و یا پسرم دوست داره براش فراهم کنم. سینا تقریبا 9 ماهش بود. من اون استخدامم کامل شد، رفتم روستاهای اطراف زنجان، در واقع اطراف ابهر دیگه. هیچ وقت مدرسه رفتنشو ندیدم، همراهش نبودم، روز اول مدرسه نبودم، شاید روز معلم دوست داشت من باشم پیشش نبودم، همیشه دور ازش بودم. پیش خودم فکر میکنم که شاید نتونستم اونجوری که مثلا مادر خوبی باشم، نمیدونم. اون زندگی راحتی که
بقیه بچه‌ها داره من نتونستم، یعنی خیلی سعی کردم براش فراهم کنم ولی اون چیزی که من میخواستم نشد. نه. بیشتر از این نمیتونسته تلاش بکنه واقعا. من نمیتونم تصور کنم بیشتر از این مثلا میتونست تلاش بکنه. تایمی که مامانم برای من گذاشته میتونسته بذاره برای خودش مثلا. در اینکه مثلا آیا این سودآور باشه براش من تعیین میکنم. سینا برای من مثل اون صبح وقتی آفتاب میخواد طلوع کنه یه نوری داره قبل طلوعش، مثل اونه برام. وقتی از زندگیم ناامید میشم یاد سینا میافتم. سینا همیشه منو به زندگی امیدوارتر میکنه. اولین رشته ورزشی که توش فعالیت کردم شنا بود. بعدش دوچرخه رو شروع کردم. دوچرخه رو سال 81 شروع کردم. من به عنوان یه رشته ورزشی بهش نگاه نمی کردم. یه جور تاب و شکنی بود. یه جور اعتراض. کاری که تو بچگی ازش منع شده بودم. سرعت واقعیتش همیشه پویایی، همیشه اون فعالیت، اکتیو بودن منو یه جوری زنده نگه میداره. معروف بودم به این که پشت هیچ ماشینی نمیمونم. شده بود بعضی وقتا من از حقوقم بیشتر جریمه شده بودم. دیدم واقعیتش اینه که نمیصرفه یه جوری. حالا چندین دفعه هم تصادفم کردم ولی انگار هیچی جلودارم نبود هیچ وقت. بعد کم کم من با پاراگلایدر آشنا شدم. فکر کردم اینم واقعا مثلا رانندگیه. خب رانندگی برای من واقعا کاری نداشت، خیلی آسون تر بود. بعد دیدم نه، این خیلی زمان میبره، باید مثلا بیای آموزش ببینی. ولی خب چون علاقه داشتم، این غیر این که میتونستی باهاش بری دیگه واقعا هیچکی جلوت نبود. اون حس رهایی واقعا ارضا میگرد تو پاراگلایدر. نمیگم اولین بار ولی شاید بگم مثلا دومین بار، سومین بار من تونستم اینو کنترلش کنم و خیلی تعجب آور بود برای خیلیا. گفتن این که مثلا چطوری تونست؟ چطوری مثلا؟ نه تو کار کردی. گفتم مثلا الان اسم اینا رو هم نمیدونم، واقعا نمیدونستم این سیم برکه، این اصلا چجوری باید، مثلا فقط بهم گفته بودن که مثلا بکشی، این فرمون ماشینه دیگه، چپ و راست میکنی اینم چپ و راست میشه مثلا برات. ولی یه حس خیلی خوب بهم داد، انگار یه چیزی که خیلی وقت میشناسمش. کم کم پیشرفت میکردم. دیگه این استاد پروازم دید واقعا از پس من بر نمیاد، مجبور شد گفت حالا تا بلایی سرش نیومده یه دوره SIV بود، امنیت پرواز،
گفت باید این دوره رو بری بگذرونی. من انقدر مشکلات داشتم تو زندگی، مثلا برای من شده بود انتخابی کفش بگیرم یا برم مثلا یه دستکش برای پرواز بگیرم. واقعا اینجوری شده بود که چیزهای ضروری رو من ازش میزدم. برام مهم نبود. این برام مهم بود که یه هدفی داشتم که من برم دوره اسایوی رو بگذرونم بیام کراس کانتری کار کنم. یه دوره 25 روزه رفتم ترکیه، توی اولد دنیز بود، اونجا که کوه بود و نزدیک دریا و برای اینکه مثلا دیگه روی زمین خوش نیفته، روی آب بیفته و کمتر براش مشکل پیش بیاد. دوستای جدیدم پیدا کرده بودم که چند تاشون ایلامی بودن، منو دعوت کردن، گفتن که بیا ایلام پرواز کن و اینا. اونجا من تونستم 50 کیلومتر برم. آخرش هم به اون خواست دوستم بود که اومدم لند کردم، چون منطقه اونا یه ذره از نظر امنیتی بعضی از مناطقش مشکل داشت. گفت اونجا بری لند کنی من نمیام دنبالت. یعنی خودش با زبون خودش گفت امنیت نداره، بشین. تقریبا 7-8 روز بعد اون پرواز من بود که توی یک روز به نظر خودم خوب بود اومدم تیکاف کردم و تا بعد ابهر، یه دانشگاه آزادی هستش بعد ابهر بود، اونجا رفتم نشستم. یعنی نزدیک 4 ساعت طول کشید. بعد اون موقع خیلی شاخص بود اون پرواز، دومین پرواز کشور بود از نظر مسافت و اینکه تونسته بودم توی دشت این کارو بکنم خیلی شاخص بود. تنها بودم و بالم هم 1 بود. بال 1 یعنی درب داغون، نه بال 1 که مثلا خیلی عالی باشه 0 باشه. پاراگلایدر خیلی خطرناکه. یعنی من یه چیزی میگم و شما یه چیزی میشنوید، میدونید، ولی واقعا نمیشه توصیف کنه. مثلا الان اونی که یه نفر که اونو تجربه بکنه، مخصوصا پرواز کراس کانتری رو تجربه بکنه، پرواز مثلا سطح بالا رو تجربه بکنه، انگار یه مقدار بیشتر از بقیه جرأت داره و هیچ کس هم نمیفهمه، مثلا واقعا درک نمیکنه که چرا، مثلا چی داری میگی. آخرین پرواز مسافتی که من داشتم برای اولین بار یه منطقه‌ای هست تو زنجان، ما به زبان محلی بهش میگیم آقگرده، گردنه سفید. تا حالا کسی اونجا رو رد نکرده البته، اینم بگم، ولی برای اولین بار من تونسته بودم اونو رد کنم. زمانی هم که رفتم تو منطقه تارون بشینم، یه روستایی به نام پاورود، خیلی باد زیاد بود. من رفتم توی لندینگ، احساس کردم یه چیزی شکست، ولی متوجه نشدم چی بود. گفتم شاید مثلا یه چیزی اصلا زمین بوده، چون من همیشه با هارنس میشینم. گفتم شاید یه چیزی تو زمین بوده که مثلا من روش نشستم متوجه نشدم. چند دفعه بررسی کردم متوجه نشدم. بعد یه روز تو اداره بودم، دیدم هوا، یعنی هوای فیروزه است و گفتم پیروزه امروز تو رو میطلبه هوا. 12:20 بود رسیدم کاوازنگ. بالاخره تیکاف کردم. یعنی توی شاید بگم 20 متر جدا نشده بودم. یه همین داستویلی که میگم یهویی خورد بهم، یعنی با یه سرعت خیلی بالایی 7 متر بر ثانیه منو داشت میکشید بالا. تخته داشتم زیر هارنس، نگو اون ترک برداشته بوده، حالا ترکیش هم خیلی واقعا نمیشد دید. زیرم شکست، قشنگ افتادم تو هارنس. تنها چیزی که منو نگه داشته بود، یعنی این بند سینه اومده بود اینجا، آویزون هارنس شده بودم. 45 دقیقه
داشتم پرواز میکردم فقط و فقط، یعنی حالت این که بخوای یه عروسک رو ببندی به یه بال تو اون هوا. اومدم یه جای خوب پیدا کردم، یه زمینی که شخم زده شده بود. رفتم برای لندینگ، توی تقریباً 100-120 متری بود. این گردبادای کوچولو وقتی تشکیل میشه رو دیدین؟ این توی 100 متری به من خورد. تو این وضعیت 2 تا اتفاق بد برای آدم پیش میاد. بهترین حالتش مرگه، بدترین حالتش قطع نخاست. بعد همینجوری من داشتم میومدم، همینجوری چشم داشت میدید دارم به زمین نزدیک میشم. انقدر سرعتم بالا بود، اومدم خوردم زمین، مثل توپ بلند شدم خوردم روی یه سنگ بزرگ. درد خیلی وحشتناکی از کمرم بود، خیلی وحشتناک. یهویی دیدم چند نفر فقط دارن میدوئن سمت من. داد میزدم که به من اصلا دست نزنید، به من اصلا دست نزنید، فقط زنگ بزنید EMS، بچهای اورژانس. من از شکستگی واقعیتش خیلی میترسم. اینم دلیلش این بود که خودم پوکی استخوان شدید دارم به خاطر بیماریم. رفتم بیمارستان و متوجه شدم که کلا 22 تا شکستگی دارم. این شوکی که به من وارد شده بود باعث شد پلاکتم 25,000 بشه. به خاطر تحریم هایی هم که الان وجود داره که بعضیا میگن تو کاغذ، برای من یعنی واقعیتش این بود که تو کاغذ نوشته نشده بود. من 12 روز روی تخت بیمارستان بودم فقط به خاطر 3 تا دونه قرص. اگه همون روز اول دوم من همین قرصا به هم میرسید، جراحی میشدم، شاید من این معلولیت برام نمیموند. و چون من خودم هم آرتریت روماتوئید دارم، لوپوس دارم، وقتی که بیماریم شعله وره، خب من بی‌حسی دارم توی دست و پام دیگه، این معلولیت بیشتر میشه انگار. یه پام 6 سانت کوتاه‌تره. من اولین باری که تونستم با واکر، یعنی واکر وایسم، جیغ میزدم زمانی که از خوشحالی بلند شدم وایسادم رو واکر، نه اینکه راه رفته باشم، نه ها، به خودم امیدواری میدادم، میگفتم نه اینم میگذره، تو میتونی. فقط وقتی حالم خوب بود، ولی وقتی حالم بد بود، اون درده، مثلا میرفتم فیزیوتراپی میدیدم، اصلا هیچ پیشرفتی نداشتم، خب اون انگار اون ناامیدی میومد مثلا برام میومد. یا مثلا من یه خواهرزاده دارم، خیلی دوستش دارم، انگار من راه رفتن رو با این خواهرزادم شروع کردم، چون اون روال طبیعی خودشو داشت میگذروند، ولی من روال غیر طبیعیم بود. اون راحت میتونست، من میشستم دقیق میشدم تو کارای این که چجوری دستشو میذاره رو زمین. بچه بود دیگه، نوزاد بود. من با این انگار رشد کردم. بعد 6-7 ماه که من بعد اون سقوطه اومدم دوباره، یعنی خواستم به زندگی عادیم برگردم، که البته هیچ وقت اون عادی که قبلا بودم شاید نمیشه، یعنی اصلا نتونم به اون حالت برگردم، ولی گفتم ورزش رو شروع کنم دوباره. به خاطر اینکه هزینه‌های بال و اینام بالا رفته بود، واقعیتش من نتونستم دوباره بال بگیرم و باش پرواز کنم. گفتم چی کار کنم؟ این دفعه با پرتاب دیسک و وزنه، که خیلی هم خوشحال بودم، چون اونایی که اونجا بودن مثل خودم بودن. من داشتم برای مسابقات امارات تلاش می‌زدم که کرونا اومد. اینا هم که اون موقع مثلا خیلی نیروهاشون کم بود، خب میترسیدن، خیلی هم میترسیدن از کرونا، چون یه چیز ناشناخته‌ای بود. سریع منو امضا کردن و فرستادنم بخش کرونا. منم که رفتم تا پیک آخر که خاموشی بود، تا اون موقع اونجا بودم. فقط یه ایرادی برای من داشتش، اونم این بود که کلاً از ورزش به دور شدم. اون اوایل خیلی سخت بود کارمون، یعنی میشد بعضی وقتا که مثلا یه هفته است من حتی خونه نرفتم، این لباسی که تنمه ها، اینو از تنم در بیارم.
تموم شد کرونا، کارم سبکتر شده بود. یه مدت که تایم گذاشتم واسه این که اصلا کلا وزنمو بیارم پایین. واقعا وزنم خیلی رفته بود بالا، چون داروهامو خیلی زیاد کرده بود دکتر، چون فعالیت برای من خوب بود. میدونین از یه لحاظ خوب بود که این بدنمو سالمتر میکرد. انگار مثلا فعال نبودم یه جورایی انگاری روی روحیم تاثیر گذاشته بود. داروهام خیلی رفته بود بالا، چون کورتونم مصرف میکنم. این باعث شده بود که خیلی وزنم بره بالا. یه مدت تایم گذاشتم وزنمو بیارم پایین. یه همکاری داشتیم، همسرش توی دره نوردی بود. دره میرفتم با بچه هاشون اینا. 1-2 جلسه من با اینا رفتم، دیدم همش فروده. من هیچ وقت فرود رو دوست نداشتم، همش میخواستم برم بالا بود که یعنی حس منو خوب میکرد. کم کم رفتم با سینه‌وردی توی سالن آشنا شدم. صعود خیلی خوب بود، روحیه‌مو بهتر میکرد، ولی باز هم یه مکان دربسته سربسته. بعد زمستون اومدم خودم سعی کردم مثلا گروهی پیدا کنم که بتونم همین سینه‌وردی رو توی طبیعت امتحانش کنم، ببینم با این محدودیت هایی که من دارم آیا میتونم مثلا صعود کنم، چون بیشتر باید همتناب داشته باشیم. میگفتم مثلا یه موقع برای اون همتناب مثلا مشکلی پیش نیاد. یه جلسه رفتم و اولین جلسم درسته مسیرش خیلی آسون بود، ولی خیلی حس خوبی بهم داد که دیگه عاشقش شدم. توی کل استان زنجان من تنها نفرم که با این وضعیت معلولیت دارم سینه‌وردی کار میکنم، اونم سینه‌وردی طبیعت. حالا یه چیز جالبی هم که هستش، یه خبر خیلی خوبی به من دادن. گفتن که تنها کسی که کلاس آرفتیری میگیره فقط منم. یعنی شدم باز هم تنها نفری که توی کشور اون کلاس بندی رو دارم. ولی باز هم هر کاریم بکنم انگار دلم همیشه پاراگلایدر میخواد. من هر جایی خواستم اعتراض کردم، هر جایی خواستم خندیدم، هر جایی خواستم حرفمو زدم. بعد پوششم هم خودم انتخاب کردم. مثلا چطور الماس مثلا ضربه میخوره تو تحت فشار قرار میگیره ساخته میشه. مامان منم اینطوری.